سلام، سلیمی هستم. تمرین شماره 15 رو میخوایم با هم دیگه بنویسیم. خب توی این تمرین میگه که یه ورقه فولادی مربعی شکل داریم، یعنی این مربع که میبینید یه ورقه فولادی مربعی شکله. حالا میگه میخوایم از این ورقه مربعیه در واقع این دایره رو در بیاریم، اینو ازش خارج کنیم و حالا از این ورقه دایری به عنوان درپوش لوله استفاده کنیم. حالا میگه که هر سانتیمتر مربع از این ورقه فولادی ما 20 گرم وزنشه. هر سانتیمتر مربع 20 گرم. میگه حالا اگر ما از این مربعه این دایره رو در بیاریم، این قسمت دورریزه، این 4 قسمتی که این کنار میبینید دورریزه، یعنی بلا استفاده است، دیگه هیچ فایده ای نداره. میگه که چقدر میشه وزن این دورریز ما بر حسب گرم. میخواد در واقع وزن دورریز رو بدونه که آقا اگر یه همچین ورقه مربعی شکلی داشته باشه و این دایره رو ازش در بیاریم چند گرممون در واقع بلا استفاده میمونه. خب ما میتونیم بیایم یه کاری بکنیم. عرضم به حضورتون بیایم اول ما مساحت این مربع رو حساب بکنیم و وقتی مساحتش رو حساب کردیم هر سانتیمتر مربعش در واقع 20 گرم وزن داره. بیایم ضرب داره اون 20 گرم کنیم، وزن کل این ورقه در میاد. بعد بیایم مساحت دایره رو حساب بکنیم، یه عددی میشه. حالا بیایم چیکار کنیم؟ این عددی که به دست اومد رو به ضرب در 20 گرم بکنیم. وزن در واقع این دایره هم بر حسب گرم به دست میاد. بعد کافیه که بیایم وزن مربع رو منهای وزن این دایره بکنیم. چی به دست میاد؟ وزن این دورریزا به دست میاد. خب ما برای اینکه بتونیم مساحت این مربع رو حساب بکنیم باید این ضلع رو داشته باشیم، یعنی این ضلع رو از ورودی بگیریم. وقتی این ضلع رو بگیریم خب مساحت مربع مشخصه. از اون سمت بخوایم مساحت دایره رو به دست بریم، خب وقتی که من این ضلع رو داشته باشم در واقع این ضلع به نوعی قطر این دایره حساب میشه و ما برای به دست آوردن مساحت دایره نیاز به شعاع داریم. کافیه که این ضلع رو نصفش بکنیم تا شعاع دایره به دست بیاد. شعاع دایره که به دست بیاد خب با فرمول در واقع PR2 میتونیم مساحتش رو هم به دست بیاریم. پس بریم آروم آروم کارمون رو شروع کنیم. اولین قدم اینه که این ورودی یعنی ضلع مربع رو بر حسب سانتیمتر از کاربرمون بگیریم و بعد بیایم دونه دونه محاسباتمون رو انجام بدیم. خب بیایم ابتدا ضلع مربع رو بگیریم. یه متغیر تعریف میکنم به نام ساید لنس مثلا. میتونه اعشاری باشه پس فلوت میگیرمش. اصول ورودیمون رو بذاریم. خب مثلا یه پیغام بگیم enter مثلا decide مثلا length of the square همون مربعمون در واقع. حالا مثلا اسکوئر استیل مثلا شیت که اینم عددمون باید بر حسب سانتیمتر باشه. اینم به کاربرمون در واقع میگیم که بدون بر حسب سانتیمتر باید وارد کنیم. خیلی خوب ضلع مربع رو میگیریم. خب حالا بعد از اینکه این ورودی رو گرفتیم اولین کاری که باید بکنیم اینه که مساحت مربعمون رو به دست بیاریم. خب مساحت مربع یه متغیر میگیرم مثلا area square. مساحت مربع یه ضلع ضرب در خودشه، پس میایم در واقع
ساید لنسمون رو ضرب میکنیم در خودش. این میشه مساحت مربع. خب این به کنار مساحت مربع. بریم اول مساحت دایره رو هم حساب بکنیم. مساحت دایره در واقع گفتیم PR2 ما شعاع رو لازم داریم، منتها این عددی که الان کاربر داده در واقع قطر این دایره است. پس اگر نصفش کنیم شعاع دایرمون به دست میاد. خب پس من میام چیکار میکنم؟ میام یه متغیر میگیرم مثلا رادیوس و ساید لنس همو تقسیم بر 2 میکنم تا شعاع دایره به دست بیاد. خب شعاع دایره رو که به دست آوردیم، حالا میتونیم در واقع مساحت دایره رو به دست بریم. یه متغیر میگیریم area circle، میگم مساویه با خب PR2 دیگه، عدد پیمون میتونیم از متد استفاده کنیم. من این بالا بیام اول ایمپورت کنم، قبلا هم این کار کرده بودیم منتها گفتم بعدا توضیح میدیم دیگه. ایمپورت متد، اینو اون بالا تعریف میکنم تا بتونم اینجا ازش استفاده کنم. خب عدد پی میشه متد دات پی آی که همون عدد پیه، پی ضرب داره. خب شعاع ما در واقع ردیوسه، به توان 2 باید برسونیم. به این شکل میتونیم به توان 2 برسونیم، از این علامت استفاده کنیم برای به توان رسوندن. حالا من این رو مرتبش بکنم به این صورت. پس اینجا ما مساحت دایره رو هم حساب کردیم، این مساحت مربع و این هم مساحت دایره. این دوتا رو ما الان داریم. خب کار بعدی که باید انجام بدیم اینه که بیام در واقع وزن اون مربع فولادی شکل رو به دست بیارم. یه متغیر میگیرم مثلا به نام weight square. خب الان بخوایم وزن اون مربع رو به دست بیاریم، ما الان مساحت این رو بر حسب سانتی متر مربع داریم. گفته بود هر سانتی متر مربع 20 گرمه. خب پس کافیه که ما این مساحتی که برای مربعمون به دست آوردیم ضرب در 20 بکنیم، وزن این در واقع مربع بر حسب گرم به دست بیاد. پس من میام چیکار میکنم؟ در واقع اریا اسکوئرم رو ضرب در چی میکنیم؟ 20 میکنیم. خب پس میگیم اریا اسکوئر ضرب در اون 20 گرمی که گفته بود هر سانتی متر مربعش 20 گرمه. پس این به دست اومد. حالا بیایم وزن دایره هم حساب کنیم. یه متغیر میگیرم ویت در واقع سیرکلمون. خب اونم باز میشه مساحت دایره‌ای که به دست آوردیم، یعنی اریا سیرکل ضرب در 20. خب تا اینجای کار من هم وزن مربع رو دارم هم وزن دایره رو دارم بر حسب گرم، هم وزن این مربع رو دارم و هم وزن این دایره. خب اگر این دایره رو قرار باشه از مربع در بیاریم، چیا باقی میمونه؟ این دوریزامون دیگه. کافیه که بیایم چیکار کنیم؟ وزن دایره رو از وزن مربع کم کنیم تا وزن این دوریزا به دست بیاد. پس من میام اینجا یه متغیر میگیرم، مثلا اون دوریز یا اون قسمتی که مثلا دیگه کاربردی نداره جز ضایعات محسوب میشه، یه مثلا وست ویتی میگیرم، میگم مساویه با خب وزن مربعمون منهای وزن دایرمون. این دوتا رو که از هم کم کنیم اون وزن دوریزه به دست میاد و در انتها میتونیم اون رو توی خروجی چاپ بکنیم. خب یه دستور پرینت میذارم. یه پیغام هم در واقع میتونیم به کاربر بدیم، مثلا
the weight of the مثلا steel waste is خیلی خوب و این متغیر رو یعنی weight رو اینجا قرار میدم که بر حسب گرم هم هست. بسیار عالی. پس ببینید خیلی ساده تمرین رو حل کردیم. چیکار کردیم؟ ضلع مربع رو گرفتیم. برای به دست آوردن مساحت مربع گفتیم یک ضلع ضرب در خودش که در واقع بر حسب سانتی متر مربع وزن این مربع به دست میاد. هر سانتی متر مربعش 20 گرمه. پس اون مساحت رو ضرب در 20 گرم کردیم، در واقع وزن کل این ورقه مربعی شکل به دست اومد. بعد اومدیم مساحت دایره رو به دست آوردیم PR2. وقتی که اومدیم وزن این رو به دست آوردیم، مساحت این رو به دست آوردیم، هر سانتی متر مربعش 20 گرم بود، ضرب در 20 گرم کردیم، وزن دایره هم به دست اومد. خب کافیه که فقط وزن مربع رو از وزن دایره کم کنیم تا وزن این دورریزا به دست بیاد. یه بار با هم بررسی کنیم. نکته هم که داشت اون در واقع طول ضلع مربعی که گرفته بودیم برای اینکه شعاع دایره به دست بیاد اومدیم چیکار کردیم؟ اون قطر دایره محسوب میشد دیگه، تقسیم بر 2 کردیم تا شعاع دایره هم به دست بیاد. یه بار برنامه رو با هم اجرا بکنیم. خب فرض میکنیم که ضلع مربعمون 10 سانتی متر باشه. با فرض اینکه ضلع مربع 10 سانته 429 ممیزه حالا 20 صدم گرم ما دورریز خواهیم داشت. یعنی این مقدار باید به عنوان دورریز محسوب بشه. یعنی الان مثلا حدودا شما بخواید مساحت مربع رو حساب کنید 10 تا 100 تا این که میشه مساحتش ضرب در 20 گرم که بکنید در واقع میشه 2000 گرم وزن کل اون ورقه مربعی شکل بود. از اون طرف میاید مساحت دایره رو حساب میکنید، ضرب در 20 گرم میکنید، وزن اون دایره‌ای که باید از توش در بیادم به دست میاد. کافی این دوتا رو از هم کم کنیم تا وزن دورریز که این عدد هست برای عدد 10 به دست بیاد. به این شکل. بسیار عالی. تا تمرین بعدی.